یکی از جدیدترین پروژه و یکی از بهترین پروژه را امروز بررسی میکنیم و براتون آموزش میدم که چه قسم میتونین به شکل رایگان از داخل بایننس آیدراپش بگیرین، چگونه این کارا میشه و اینکه آیا بالای سرمایه گذاری بکنین نکنین، تمامش داخل از این ویدیو برای شما میگم. امروز بررسی می داشته باشیم داخل ارز اسکرول. میبینیم که چگونه ارز است، چقدر سرمایه داره، چقدر استیبل کوین ها داخل از این ورود و خروج داره و داخل آن چین زیر میبینیم که چی در واقع پیوسته است و چرا داخل بایننس لانچ شده و اینکه شما چگونه آیدراپش بگیرین. آیا یک پروژه خوب است که برای سرمایه گذاری بکنین، چقدر توکن داره، چه خصوصیات خوبی داره، چه خصوصیات بد داره، تمام در صحبت میکنیم. حتما همراه ما باشین. اگر از این قسم ویدیو خوش دارین حتما لایک کنین و سابسکرایب یادتون نره. یک کامنت زیبا بنویسین تا اینکه تیم سنون 016 انرژی زیاد بگیره. پس بریم ببینیم که چه قسم پروژه هست. خب بریم در مورد پروژه زودتر بخونیم که چه قسم پروژه است. تمام لینک‌هاش در داخل ماندیم در زیر دیسکریپشن، شما میتونین برین ببینین چه قسم پروژه است. اولتر از همه به خاطر از اینکه شما آیدراپ بگیرین چیزا نیاز دارین داخل ویدیو براتون میگم. خود سایت ارز اسکرول است، ارز جدید است که داخل صرافی بایننس بایس لانچ پول میایه و برای شما این اجازه را میده که یک بخش از آیدراپ از این داشته باشین. من داخل پروژه البته تمام چیزا نوشته است، شما میتونین برین خودتون بخواین. وقتی ویدیو رو نمیخوایم که زیاد شد، در مورد چیزایی که خیلی مهم است در مورد از برای شما میگم که لایر 1 از لایر 2 است و چه کارهایی میکنه داخل بلاک چین و چه خوبیایی داره. در بخش اکوسیستم شما پروژکت‌هاش هم میبینید، تمام چیزایی که اثر شما خودتون برین بررسی بکنین پیش از اینکه سرمایه گذاری میکنین. وایت پیپرش حتما برین بخونین که در وایت پیپر چی نوشته است، چی کارا انجام میده، چی کارا نمیده، تمامش اینجا برای شما نوشته شده که قبل از اینکه شما سرمایه گذاری اگر میخواین بکنین وایت پیپر زیر حتما باید بخونین. یعنی واجب است که وایت پیپر زیر شما باید بفهمین که چی است، چی کار انجام میده. ببین داخل دیفای لاما میم در مورد ارز به نام اسکرول است. شما داخل دیفای لاما میرین، لینک از اینم پایین میگذارم براتون. در سرچ نوشته میکنین اسکرول، مثلا اینجا اسکرول میایه باز میکنین و شما یک چارت میایه که نمیفهمین چی است، چی کارا انجام میده. اولتر از همه 107 میلیون دلار استیبل کوین ها داخل از است. چی معنا میده؟ خود از استیبل کوین نداره ولی استیبل کوین های مانند USDT USDC را داخل از این تراکنش ها و داخل از این مقدار در بخش دیفای لاک شده یا اینکه داخل ترانزکشن ها استفادهش میکنن. 24 ساعت ولیومش 33.37 میلیون دلار است. ولیومش با اینفلو و خروجی، اینفلو دخولی 6.6 میلیون دلار و اکتیو آدرس در 24 ساعت گذشته 79004 آدرس اکتیو بوده، یعنی آدرس هایی که داخل از بلاک چین است. در بخش ولیوم ببینید که ولیومش روز به روز در رشد است. اینجا در تاریخ چند است؟ تاریخ 5 آگوست یک ولیوم بسیار بزرگ داشته و در بخش آدرس هاش که ببینیم ولیوم جمع آدرس که شما تی ویلش نشان میده در رنگ و ولیومش هم به رنگ سبز نشان میده. تی ویل چی است؟ مجموعه پولی که داخل از این ارز سرمایه گذاری شده قفل شده که مجموعش 749.65 میلیون دلار است. یعنی این قدر پول داخل از این آمده مثلا تی ویل، یعنی زیر اصلش مجموعهش است. اینجا اگر آغاز بکنید از سال 2023 10 میلیون 9 میلیون بوده و سوستام بلند رفته به تدریج یک دفعه این آمده داخلش، یعنی به تدریج از 54 پیام تو بالا تا فعلا آمده 749.65 است فعلا که میبینین، یعنی به اندازه تا بالا تی ویلش بلند رفته. ولیومش هم که میبینین بد نیست، به طور طبیعی بلند رفته و آدرس هاش هم که میتونین دیده اینجا آدرس نزد البته ولیوم پاک میکنیم تنها آدرس هم میگذاریم. ترانزکشن هایش هم ببینین که اینجا ترانزکشن ها خیلی بلند بوده. سال 1 مارس 2024 ولیوم رفته و بالا ترانزکشن هاش البته ببخشین و تی ویلش هم قسم که بالا تی ویل هم خاموش میکنم، شما نیاز ندارین. ترانزکشن ها استیبل کوین ها داخلش چی بوده و اینم دخولی و خروجی استیبل کوین ها هست که اینجا مثلا استیبل کوین ها بوده اینجا نشان میده براتون 129.89 میلیون و فعلا است 107 میلیون دلار داخل استیبل کوین ها، یعنی خرید فروش شده. ترانزکشن ها از این لایر استفاده کردن و انفلو خروجی دخولی و اینجا میبینید شما دخولی اینجا زیاد بوده. نت انفلو داخلی مثلا 300 400 هزار آمده و اینجا هم ورود داشته هم خروج داشته، یعنی هم مردم داخل ساخته ارزهای خود و هم بیرون ساخته. و اینجا ولیومش هم که میبینین ولیومش بد نیست، 201 داخل DEX یا مو طرفی غیر متمرکز هم ببینین ولیومش بد نیست. و خلاصه مطلب مکمل مردم چقدر پول خود داخل ازی گذاشته و لاک کرده. اینجا توتال ولیو لاکت 749 میلیون دلار است. این یک از پروژه‌ای است که 749 میلیون دلار مردم بالای اعتماد کرده و اینجا گذاشته و همچنان پروژهش که است بخش زیکا رول است. یعنی زیکا رول چی معنی میده؟ آمدن مثلا لایر 2 کمک میکنه به اتریوم. مثال شما یک ترانزکشن روان میکنین از احمد و محمود،
این داخل خود آنچین اگر باشه خیلی زیاد تال میخوره مثلا و فیس بلند هم میگیره. این چی میکنه؟ مقیاس پذیری را آورده و مثلا خارج از آنچین ترانزکشن انجام میشه بدون از اینکه بین سکیوریتیش در خطر بیفته. ترانزکشن انجام میشه و پول زمانی که ترانزکشن انجام شد به داخل آنچین برش اطلاع میرسونه که پول مثلا از احمد به محمود روان شد و کل چیزا هم اوکی است. هم سرعت میبخشه و همچنان یعنی کمک میکنه به ایتریوم که کارا رو زودتر انجام بده. نه تنها ایتریوم دیگه شبکه‌ها میتونه که کار امروز انجام بده. هدف از افزایش دسترسی جهانی به فناوری بلاکچین طراحی شده است. این پروژه از صورت بسیار بالا و هزینه پایین تراکنش‌ها بهره مند است و قصد داره به گسترش و مقیاس پذیری ایتریوم کمک بکنه. یعنی به ایتریوم کمک میکنه که ایتریوم زودتر کار بده و فیس کمتر بخوره. و یکی از خوبیاش است که پری مارکت داره. قبل از اینکه مثلا اسکرول یا مثلا دیگه ارزها عمومی و بازار و توکنا میتونید شما پیش خرید داشته باشین. پری مارکت یک راه حل نوآورانه است تا اینکه رشد سرمایه داشته باشن و جذب سرمایه داشته باشن. خب حالا تمام از فهمیدیم. حالا میخوایم که بریم داخل صرافی بایننس و از آیدراپ از بریم بگیریم که چی کارا میکنیم. تمامش براتون حالا میگم. قبل از اینکه بریم ثبت نام بکنین داخل بایننس شما نیاز به صرافی بایننس دارین. لینک صرافی بایننس اینجاست با کیو آر کدش هم در بغل ماندیم. میتونید فقط اسکن بکنین و برین ثبت نام با ایراز هویت بکنین. ویدیوش هم در بالا گذاشتیم. لینک ویدیو رو هم در پایین گذاشتم اگر نمیفهمین که چگونه ثبت نام، در حالی که خیلی ساده است. تمام کارا رو انجام بدین. قبل از هر چیز دیگه که شما میخواین اینجا بیاین داخل صرافی بایننس میشیم و در بالا لانچ پول نوشته میکنیم. لانچ پول می کلیک میکنیم. زمانی که باز شد با نام SCR آمده. 2 روز وقت دارین که شما ماین بکنین یا میکو بگیرین به شکل رایگان آیدراپ شه. شما فقط با BNB میتونین لاک وقتی که بزنیم شما میگه یایم که امرا با یورو یا با دلار برین بخرین یا که P2P بخرین یا که دپوزیت کریپتو بکنین شما به خاطر که BNB ندارین. حالا بسیاری استیبل کوین داره BNB نداره. اگر خواستین شما خودتون شخصی داخل این سرمایه گذاری بکنین مین داخل در بخش BNB اینجا سرچ میکنین کوین BNB را BNB شما مین BNB USDC مثلا ما 178 USDC دارم میخوایم که مکمل BNB بخرم. BNB خریدم و فعلا داخل آدرس من 0.3 BNB دارم و میخوایم 0.3 BNB را لاک بکنم و استفاده بکنم از لانچ پول بایننس. در بخش لانچ پول باز دوباره میبینیم لاک میزنم. فعلا برای من میاره که خودت 0.30 دانه BNB داری میتونی لاک بکنی. من لاک میزنم. وقتی که لاک کردم سکسسفولی لاک میشه. یک روز و 11 ساعت بعد لاک میشه. شاید شما وقتی که بگذارین یک روز چون وقت نبود یک دفعه آمد لانچ پول هیچ خبر به ما نداده بودن که ما برای شما ویدیو میساختیم. دیدم که خیلی چند دقیقه پیش اول رسید و من ویدیو ساختم تا اینکه ادیت میشه برای شما روان میشه و پابلیک میشه. از وقت میگیره. از وقت هم شاید کم باشه. شما به اندازه زیاده که BNB اینجا بگذارین به ما اندازه آیدراپ زیادتر میگیرین و به ما اندازه که شما BNB بخرین من بهتون گارانتی دارم نمیتونه که BNB پایین میره یا بالا میره و نمیفهمم، ولی هر قدر BNB زیاد داشته باشین به ما اندازه میتونین شما زیادتر بگیرید. و حتما یادتون نره که ما رو سابسکرایب داشته باشین که ویدیو را در لحظه برین ببینین و در لحظه بتونین که از استفاده بکنین. اینم شکلش بود که چه قسم شما میتونین از اسکرول برین به شکل رایگان آیدراپش بگیرین. مثلا هر نیم ساعت بعد برای شما یک کوین مین نوشته میشه. مثلا که فعلا 00 تمام شد. سرکل از هی ادامه داره و برای شما هی ماین کرده هر ساعت یا هر روز برای شما داده میره و شما میتونید فقط اینجا بین و کلکت بکنین که چقدر شما جمع آوری ساختین تا بالا از ارز SCR یا ارز اسکرول. یکی از بهترین پروژه ها شاید باشه به نظر من، یکی از خفن ترین پروژه های حال حاضر است. در بخش زیرو نالج رول است. لایر یک کمک میکنه، لایر دو کمک میکنه. مثلا تو یک ترانزکشن از ایتریوم روان میکنی 3-4 دقیقه تال میخوره، در چند ثانیه روانش میکنه. در ایتریوم وقتی شما یک ایتریوم دیگه روان میکنه از یک صرافی به صرافی دیگه شما تقریبا $6 باید فیس پرداخت بکنین. با این مثلا بک پول بسیار ناچیز میتونین که روانش بکنین و سکیوریتیش هم قوی میباشه. یعنی کدام مشکل نداره که بگین که مثلا اینجا پول ما از دست نتونه از بین نره، به این معنا نیست. یک ذره پیچیده تر از داخلش، یعنی سر زحمت زیاد کشیده شده، مثل اپتیمیستیک میگن که اون قسم نیست و ذره ساده تر است. او زمان یک مشکلی که پیش میایه بعدش اختیاری میته و ترانزکشن انجام نمیشه، ولی اینجا قبل از اینکه مشکل باشه نه تنها منتظر میباشن که یک مشکل به وجود بیایه، ولی همه چیزا در نظر میگیره. ساختنش سخت است اگه قسم پروژه را بسازن و از همون خاطر است که تیویلش بسیار بالاست، یعنی مردم بالاش سرمایه گذاری زیاد کرده، سرمایه گذارای جدید و گذشته و یا هولدرها داخلش بسیار داده و 79,000 نفر از این خریده. یعنی 79,000 نفر 749 میلیون دلار داخل از این یعنی لاک کردن
و به نظر من یک پروژه بسیار خوب است. قیمتاش هم معلوم نیست که به قیمت چند وارد بازار خواهد شد، ولی منتظر باشین داخل بایننس وقتی لیست شد شما میتونید ببینید و به خاطر از این بود حتما شما بایننس داشته باشید. لینک بایننس هم در پایین براتون گذاشتیم. شب و روز خوب خوش داشته باشین. الله نگهدار همه شما.